به نام خدای مهربان. سلام. میریم با هم این تجربهگر عزیز رو که از بچگی نشونهای مدیوم بودن رو داشته با هم دیگه بررسی میکنیم و قبلش هم عذرخواهی میکنم از اینکه یه مقدار صدام گرفته و یه خورده سرما خوردم، هنوز خیلی خوب نشدم، ولی گفتم که دیگه حالا زودتر در خدمتتون باشم. چیزایی که از تجربیات واسم یادم مونده بهتون میگم. در اولین سالای کودکیم زمانی که از 7 سال به بعد بودم شروع به نماز خوندن کردم. اصلا کلا یه سری انرژی‌ها رو داشتم که نماز می‌خوندم، نمازهای خیلی زیاد. ولی 7 سالگی. یه شرایطی توی خونه وجود داشت که انگار اعضای خانواده من زودتر از سنی که مثلا من داشتم، اونها هم خیلی شدید به نماز و قرآن و اینا داشتن. ولی من توی کودکی متوجه شدم که همیشه من بغیر از این 2 تا چشمایی که دارم، یه چشمی هم بالای سرم هسته که همزمان که به چپ و راست میرم این چشمم کار میکرده. ولی خب حالا دقیقش رو نمیدونم که چجوری میتونستم استفادهش کنم. ولی یادم میاد که از 7 سالی به بعد که وقتی به خونه نگاه میکردم، هر قسمتی که نگاه میکردم انگار چشمای خودم یه سمتی بود ولی چشم سومم به چپ و راست مثلا انجام مثلا میشد. حالا شاید هم به خاطر یه سری موجوداتی بوده که من مثلا تو اون خونه وجود داشته. نه ببین، اصلا این به موجودات هیچ ربطی نداره. این قضیه شما به خاطر اینکه خود تو اون سن یه سری عبادات رو انجام میدادی، یه انرژی خیلی بالایی دریافت میکردی و به خاطر پاکی که یک کودک معصوم داره که خب تو اون سن معمولا اینجوریه دیگه، و اون آمادگی روحی که اون کودک داره و اون عباداتی که انجام میدادی، اینا باعث شده که این توانایی و قابلیت همونطور که گفتی بعضی موقع برات اتفاق بیفته. این مال لول های خیلی بالاه یعنی بهت بگم مثلا در حد آیت الله بهجت یا مثلا یه مقدار پایینتر، در اون حداست که اینا مثلا این ور رو که نگاه میکنن همزمان پشتشون هم میبینن. خب و خب این چشم فیزیکی ما که مثلا ما دیدمون 180 درجه است، یعنی ما از اینجا تا جلو رو میبینیم، این دید فیزیکیه 180 درجه است، ما دیگه پشت سرمون رو نمیبینیم. ولی چشم سوم دید 360 درجه داره. متوجهی؟ مثلا مثل یه چشمی که انگار بالای سرته، یه حالت اینجوری. برای افراد مبتدی در واقع مثل شما، حالا شما مثلا مبتدی نبودی، تو اون فضا هم نبودی، ولی افراد مبتدی هم که دارن کار میکنن بعضی موقع براشون اتفاق میفته و خیلی از تجربه‌های سطوح بالا برای افراد مبتدی هم بعضی اوقات اتفاق میفته ولی پایدار نیست. مثلا ذهن خوانی هم حتی ممکنه برای بعضی مبتدی هم اتفاق بیفته، ولی مثلا نیم ساعته، یه ساعته یا یه روز، نهایت دیگه پایدار نمیمونه. متوجه؟ و این تجربه که شما داشتی اصطلاحاً در واقع دید لایتناهی میشه دیگه، کم کم. خب یعنی شروعشه که دیگه تو لول‌های بالاتر، مثلا شما اینجا نشستی، یه آدمی مثلا میخواد بیاد تو خونه، شما سر کوچه وایساده باشه، شما از بالای کوچه مثلا از تو آسمون نگار می‌بینیشون داره وارد کوچه شد. دید چند وجهی، دید چند بعدی. متوجهی؟ اینا خب جزء قابلیت‌های چشم سومه که حالا چون شما عرض کردم به خاطر اون عبادت‌هایی که تو اون سن انجام میدادی و اینم به خاطر اون کشش و جاذبه روحی بالات بود که به در واقع الهیات در واقع تعلق خاطر داشت، علاقه داشت و این واقعا خیلی خوبه. قدرش رو امیدوارم که همین الان هم تو همین فضا باشی و انشالله که خداوند توفیقاتت رو بیشتر بکنه. حالا بریم با هم ادامه تجربهشون رو گوش کنیم، ولی این خیلی جالب بود و جز تجربیات گفتم سطح بالاه، ولی خلاصه لطف خدا بعضی موقع شامل افراد سطح پایین‌تر هم میشه. شاید موجودات خوب نبودن و یا میخواستن چشم سوم منو مثلا فعال کنن. نه اصلا ربطی به موجودات نداشت، اصلا موجودات نمیتونن چیکار بکنن. چون من همیشه با چشم خودم اون مولکول‌های اکسیژن رو روی هوا می‌دیدم. خیلی ریزتر از اون چیزی مثلا چشم اون طرف بتونه ببینه. اینم همینم. و من فکر می‌کردم اینا مثلا اکسیژن که یه چیزایی هستن که روی هوا مولکولایی که هم به هم دیگه می‌خورن. شاید اونا کلا موجودات ماورایی بودن ولی با حالت نامرئی بودن، یا کسایی بودن که نه می‌خواستن از من محافظت کنن.
بعضیاشون مثلا در واقع تو دعای انرژی ریز بودن بعضیاشون، ولی بعضیاشون هم اون حالت مولکولی که میدیدی درسته، بعضی موقع اینجوری پیش میاد اصلا. و این هم میتونم بگم یه تجربه سطح متوسطی که اون موقع داشتی تجربه میکردی. و این غذایا گذشت و دوران جوانی من گذشت و این سری تجربیات رو بعد 8 سال تونستم اونا رو به دست بیارم. این تجربیاتی بود که از طریق نماز، روزه و امامان و یه سری زیارتگاه‌ها کلا تونستم به دستشون بیارم. و حالا یه سری تجربیات رو براتون میگم که طولانی نشه. من خودم سنم 31 سالمه. چون اسمشو گفت مجبور شدم حذف کنم. مدیوم بودم ولی چشمم بسته بوده. حس شهودی داشتم و وقتی که چشمم باز شده دوستانی که تجربهشون رو برام میفرستن حالا تو تلگرام، چون آیدی رو تو بعضی از ویدیوها اون تو قسمت توضیحات گذاشتم دیگه، روش ارتباط با منم. حالا چه کسایی که مثلا در واقع میخوان برنامه دریافت کنن، چه کسایی که میخوان مثلا مشاوره‌ای داشته باشن، چه کسایی که میخوان صحبتی داشته باشن و چه کسایی که میخوان تجربهشون رو بفرستن، وقتی پیام میدن دوستان لطفا اسم نگید. خب اسم خودتون رو توی تجربیاتتون نگید و یه خورده سخت ادیت زدن و کارش حذف کردنش بعضی موقع هم یهو دیگه میگید، چون منم قلبشم تجربیات گوش نمیکنم و همون موقعی که دارم ضبط میکنم گوش میکنم، واقعا وقت ندارم بشینم مثلا 1 ساعت از قبل گوش کنم، همون موقعی که دارم ضبط میکنم گوش میکنم و اینجوری باید دستم در میره. ام، ممنونم که خلاص این قضیه رو مد نظر داشته باشید. به پیشرفت یه سری استعدادهایی رو مثلا به دست آوردم. کلا وقتی من چشمت باز میشه انسان‌هایی رو متوجه میشی. کلا ام، از طریق یه سری استعدادهای مابرای کلا به دنیا میان. یعنی کلا هر انسانی یه سری ویژگی‌هایی داره. حالا با توجه به اون شرط زندگی که برای اونا پیش میاد، مثلا اونا میتونن اون شرایط رو مثلا استفاده کنن، اون استعدادها رو مثلا فعالش کنن یا فعالش نکنن. من کلا توی کودکی خیلی به پدر که نگاه میکردم، اونا کلا قسمت تلپاتی و ذهنشون خیلی قوی بود که مثلا یه سری افرادی رو می‌خواستن که یه سری کارشون انجام بده یا مثلا زنگ بهشون بزنه. در این ارتباطات بودم. بعد خودم که توی جوانی یه سری مشکلاتی که برام پیش اومد، روی این تلپاتی زیاد کار کردم. ولی خب این تلپاتی همینجوری فعال نمیشه. باید مدیتیشن می‌کردم. ذهنمو کلا آروم می‌کردم. اصلا قانون تلپاتی همینه، یعنی شما ارسال‌های ذهنیتون واقعا وقتی جواب میده که شما تلپاتی، ببخشید وقتی جواب میده که واقعا در واقع ذهنتون آروم باشه که بتونه اون فرکانس رو قدرت پیدا کنه و ارسال بشه. حتی توی تلکنزی هم همینه و یه ذهن ناآروم توی همه چی، توی اکثر توانایی ماوراییش، توی اکثر توانایی انرژیش اثرگذاره. چرا؟ چون ذهن ناآروم در واقع چاکرای چشم سومش یه مقدار انرژیش مختله و درست کار نمیکنه، چون ذهن ما همین ناحیه است دیگه بالاتر که نیست، دیگه بالاتر دیگه تاج میشه، ولی این ناحیه که ذهن ماست خب چشم سوم مرتبطش میشه و انرژی مختل میشه و درست حرکت نمیکنه. و وقتی که یه مقدار پیشرفت کردم که این تلپاتی مثلا من اینجوری تلپاتی میکردم که اون عکس اون طرف رو تجسم میکردم، اسمش رو توی ذهنم تکرار میشد، اسمش برام نوشته میشد، بعد یه سری حرف و خواسته که میخواستم مثلا توی ذهنم انجام میدادم و این درخواست رو ارسال میکردم. و حالا همیشه من به این اعتقاد دارم که وقتی درخواستی کلا ارسال میشه، ممکنه مثلا چند روز یا مثلا یه هفته طول بکشه تا اون طرف زنگ بزنه و اون کار منو انجام بده. ولی خب از اصولش تلپاتی کلا درستی نبود. ببین اینجوری قانونش نیستش که همیشه یه هفته طول بکشه یا مثلا یه روز طول بکشه. شما تو سطوح بالاتر آنن جواب میگیری و این مدلی در واقع الزامی نیست که حتما یه مدتی طول بکشه و معمولا حالا توی لول‌های بالاتر یا با کسایی که اتصال ذهنی قوی داری بهشون آنن فکر میکنی همون لحظه پیامتو دریافت میکنن. چون ذهن افراد کلا مثلا استفاده میشد و از طریق ذهن افراد مخاطب میشد. ولی این کار کار خوبی و جالبی اصلا کلا نبود.
برای همون این تلپاتی رو کلا کنار گذاشتم و روی تجسم کار کردم. یعنی جنبندی روانشناسی تلپاتی و تجسم دقیقا وقتی خیلی فرکانسش و ارتباطش بالا میرفت که بر پایه احساسات باشه. بعد اون احساسات رو بیاری روی چاکراها اعمال کنی و حتی توی قانون جذب هم همینا، یعنی شما وقتی مثلا با احساس قوی شکرگزاری میکنی، واقعا اون نعمتهای بیشتر جذب میکنی، تا اینکه فقط لغلقه زبانی بگی مثلا خدایا شکرت یا تشکر کنی. باید قلبی باشه. اون قلب ما که درگیر میشه، این فرکانس قدرتمند به کائنات ارسال میشه. از طریق اون مثلا بتونیم اون خواسته رو به دست بیاریم. حالا من گشتم تا اینکه از طریق چاکراها بتونم اونا رو کلا پاکسازی کنم و از طریق اونها بتونم یه سری چیزایی رو به دست بیارم. چون خواهر برادرم از من جلوتر بودن، یه سری استادا داشتن که یکیشون استاد کاوه بودن. من از طریق استاد کاوه خیلی چیزایی رو توی ماورا برای خودم بیشتر باز شد. و چون تب هر کسی باید مورد بررسی قرار میگیره و بتونه مثلا از اون استاده به طبع خودش استفاده کنه، که اینم باز خیلی پیشرفته هستش. فقط من یه سری مسائلی که از طریق مثلا استاد کاوه تونستم حل کنه رو بهتون میگم. مثلا من مادرم با یه دعانویسی که نسبتا روحانی بود در ارتباط بود و بعد از فوت اون یه کتاب دعانویس داشت. و من خادمشون میدیدم که خیلی قد بلند و اینا بودن و میومدن و میرفتن، تعداد 2 تا بودن. من از طریق این کتاب دعانویسی شروع کردم اونو باز میکردم و یه گنج العرش خیلی قوی داشت. من اون گنج العرش رو همیشه میخوندم که بتونم مثلا یه سری مشکل دعای گنج العرش معروف رو داخلش نوشته بود، یا اینکه نه یه چیزی خودشون همینجوری در آورده بودن اسمشو گذاشته بودن گنج العرش؟ اینو بعداً بررسی بکن. اگر که اون دعای گنج العرش معروف نبود، دیگه نخونش. رو حل کنم و نمیدونستم که واقعا این کار درست نیسته. بعد کم کم که شروع کردم به خوندن اینا، به من یه نفس گرمی انگار داده شد. نفس گرمی یعنی این که بتونی جذبت رو یه مقدار بالاتر ببری تا بتونی ازش استفاده بهتر کنی. مثلا تجربه داشتم که یه آقایی توی کما بود و یه تصادف خیلی بدی کرده بود و قرار بود 4 روز دیگه فوت کنه و از طریق این گنج العرش که تعدادی که میخوندن تمرکز میکرد رو اون کلمه و اون کلمات عربی رو یه جوری بود که برای من قابل کلا روان بود وقتی خوندنش و خبر به دست من میرسید که این اتفاق افتاده و اون حال اون آقا خوب شده با توجه به اون درصد خیلی زیادی که مثلا براش سوختگی یا آسیب‌های جدی که مثلا براش پیش اومده بود، ولی خب جون سالم به در برده بود. من زمانی که اونو میخوندم با اینکه چشمم نسبتا خیلی کم کار میکرد، ولی موکلی نشون میدیدم که مثلا میچرخد تا زمانی که اون کتاب رو باز میکنم. نه احتمالا من زیاد صفحاتش هم نگاه کرده بودم، ولی خب استفاده خاصی نمی‌کردم. بعد از اینکه استاد گفتش که این کار اصلا درست نیست، اون کتاب کلا بردم بیرون گذاشتم. بعد من خودم یه سری مشکلاتی داشتم. مثلا خودم قبلا دعانویس رفته بودم، دعا گرفته بودم، بعد از طریق اون دعانویسه توی آب حل کرده بودم. کلا روی پنجره‌ها و اتاقای خونه ریخته بودم، حساب خونه رو کلا به هم زده بودم و دچار شده بودم که کلا محیط و فرکانس خونه رو به هم زد. بعد از طریق استاد کاوه چند تا رقیه شعری برای ما گذاشته بود. بهترین رقیه شعری همون رقیه شعری فکر کنم 12 دقیقه بود. به بحثی که کلا پخش میشه، کلا موجوداتی که در ابتدا خیلی قوی‌تر هستن خارج میشن، بعد موجودات کوچیک‌تر. موجوداتشون هم این شکلی بود که بعضیشون قد بلند بودن، بعضیشون به شکل حیوانات بودن، 4 دست و پا بودن و بیشتر طیف اینا همشون مشکی بودن. و خیلی جمعیت زیادی از یک گونه خارج میشد و به هر موقعی که من خیلی حملات و چیزای دیگه داشتم، به محضی که رقیه شرعی استوکو برات میشه. چون ببینید من این چاکرای قلبم نسبتا بازپس و یه سری احساساتی دارم و فکر میکنم که اون رقیه شرعی واقعا کلماتش خیلی درست
ادا شده و کلماتی که به هم چسبیده شده و آیاتی که استفاده میشه از نظر فرکانسی معنوی خیلی بالا بود، چون به واسه اینکه پخش میشد خارج میشدم محیط خونه کلا آروم میشد و یه سکوت خیلی خاصی کلا حکم فرما میشد. آره، رقیه شهری این خاصیت رو داره و اصلا مخصوص همین چیز هست و کسایی که حالا خونهشون آلوده شده یا خودشون آلوده شدن، واقعا گوش کردن و رقیه شهری خیلی میتونه بهشون آرامش بده، خیلی میتونه پاکسازیشون رو جلو بندازه و خیلی خواص داره واقعا. حتی کسایی که چشم نظر زیاد در واقع براشون پیش میاد، اونا هم رقیه شهری گوش بکنن خیلی بهشون کمک میکنن. از چیزایی که از اسطوانه استفاده کردم، یک کاری انجام میشد که با تخم مرغ انجام میدادی و رقیه شرعی رو پخش میکردی. من زمانی که اون هدفون رو میذاشتم توی گوشم، میگم اگه بستگی به روحانیه و مدیومه داره، اون موقع مدیومم نسبتا خیلی کم بود و وقتی که اون موقع گذاشتم 2 تا مولود از سمت پنجره کنم وارد شدن و دورم چرخیدن که من همزمان و اون که وارد شدن چشمام بسته بود، تو حالت خسته بودم. موجودات دیگر رو متوجه شدم، موجودات معنوی رو هم که متوجه می‌شدم که دورم چرخیدن و طلب استغفار و اینو کاش نمیگفتی. توبه‌نامه می‌کردن که نسبتاً اون استغفار کلا انگار قبول شده بود. این اولین باری بود که از رقیه شرعی استاد کاوی همون با توپون نتیجه گرفتم و هر سری که کلا سنگین می‌شدم این کار رو انجام میدادم، کلا اون احساس سبکی خیلی زیادی داشتم. اهم. درست. یه سری تجربه دیگه توی تلپاتی داشتم که مرحله احساسی رسونده بودم و چاکرای قلبم کلا باز شده. حالا این چه استفاده‌ای داره؟ مثلا زمانی که ببین، انتقال احساس با چاکرای قلب نیستا، انتقالش با چاکرای قلب نیست. یه سری یه ویدیوهایی دارم فکر می‌کنم در مورد چاکرای قلب و اینا، حالا یادم نیست ضبط کردم نکردم. اونا رو نگاه بکنی متوجه میشی. ختم‌ها یا چله‌ها رو برمی‌داری، مثلا می‌بینی که کلا توی اون روز یا مثلا بعد چند روز اون ختت یا به هم می‌ریزه یا کلا اون افکاری که استفاده می‌کنی احساس می‌کنی که درست ادا نکردی و انجامش نمی‌تونی بدی. وقتی اون تجسم و تلپاتیت همزمان با اون احساس به وجود میاد، وقتی داری مثلا یه ذکر رو میگی یا یه اون آیه رو مثلا داری شروع می‌کنی به خوندن و همچنین اینکه ببین، احساس سنگینی اگر می‌کنی موقعی که یه ذکر رو میگی، احتمالاً ذکرهای جلالی داری میگی. ذکرهای جلالی خب آمادگی روحی میخوان، متوجهی؟ و باید در واقع اون آدم اون سطح ظرفیت روحی رو داشته باشه. به نظرم ذکرهای جمالی همیشه بگو، مثل یا رحمان یا لطیف یا رحیم و حالا مثلا استغفار، اینا ذکرهای جلالی برای آدمای سالکای مبتدی نیست و خیلی با تعداد خیلی پایین باید بگی، وگرنه یا خودت سنگین میشی یا مثلا سنگین که منظورم اینه که یعنی مثلا شاید یه ذره کوچولو کسل بشی یا مثلا ممکنه نمیدونم وسایلات بسوزه، یه همچین حالتایی ممکنه برات پیش بیاد. متوجهی؟ احساس می‌کنی که اون ذکر، اون آیه دقیقا تو اون ساعت چه در مورد ذکر گفتن من یه سری ویدیو دارم که اصلا یه پلیلیست دارم در مورد ذکر گفتن، اونا رو حتما یه بار گوش کن و درست ذکر گفتن خیلی مهمه دوستان، از این انرژی آدم درست استفاده بکنن. احساسی داره بهت میشه، بعد از طریق ذهنت و تجسمت احساس می‌کنی که اون ائمه مثلا یک ارتباط مثلا یک نخ سفیدی بهت میبنده تا موقعی که اون ذکر یا اون چاله رو تموم کنی. اینو مثلا به حالت چند تا چاکرا میتونه حس کنی. هم از طریق قلبت احساسات حس می‌کنی که داره اون ذکر رو میگی، هم از طریق چشم سومت داری تجسم می‌کنی وقت گفتنش و هم از طریق یه بند اتصالی که بهت وصل میشه احساس می‌کنی که داری درست می‌ری و اینکه کلا اون ائمه بهت انرژی میده که کلا اون چلا یه حس اتصال پیدا میکنی دیگه. کلا وقتی ذکر ائمه رو میگی و ارتباط قلبی برقرار میکنی، یه احساس انرژی خاصی میکنی. خب و به خاطر اون اتصاله. حالا این که نمیدونم یه نخ به فلان چاکرا و اینا رو، اینا احتمالاً ساخته‌های ذهن خودت باشه، ولی حس اتصال رو آره، این واقعیت.
انجام میدید، بارها شده چنین مثلا انجام میدید به هم ریخته باشه. چون حتما جایگاه پاکسازی نشده و موجودات ماورایی مثلا کلا نمیذارن، ولی وقتی که یه مقدار پیشرفت میکنه و اون روحانیت بالا میره کلا بهت کمک میشه. بعد از تلپاتی‌ها و تجسماتی که داشتم، مثلا زمانی که یک کسی توی حرم امام رضا کلا بوده و داشته برای من دعا میکرده و اون فرد آشنا خالم بوده. اون خالم هم سید هستش. بسی که داره اون طرفی که برات دعا میکنه با چه نیت، خلوص نیتی داشته، چه روحانیتی داره. توی بروفکنی متوجه میشم اون ساعت، اون شب و دقیقا مثلا چه روزی هستش، چه چیزی رو گفته، خواسته و از طریق اون مثلا خواسته مشکل منو حل کنه. ببین الان فقط اینو متوجه میشی. تو لول بالاتر چیز دیگر هم متوجه میشی، مثلا اگه کسی حرفی بزنه یا مثلا دعای خاصی برات بکنه یا حتی بد تو بگه خوب تو بگه، اینا رو همه رو متوجه میشی. توی برومفکنی خیلی مدوی باشی اینو متوجه میشی. و چون خوابای صادقی که از پیش زمینه داشتی و خوابای صادقت از رنگ‌های مشکی و ساده به خوابای رنگی تغییر شکل پیدا میکنه، برومفکنیت هم نسبتا با اون خوابهایی که داری اون هم پیشرفت میکنه. خواب رو فکر میکنم اشتباه گفتی. اینی که شما میفرمایید فکر میکنم در واقع اون دید پشت چشمته، یعنی همون دید چشم سومیته. و این خواب معمولا رنگیه، احتمالا همون شهودات رو میگی که مثلا پیشرفت میکنی رنگی میشه، که این درسته بله. و برون فکنی هم در واقع برون فکنی اگر چیزی نمیبینی به خاطر ضعف یکی از چاکراته، یا اگر چیزی نمیشنوی. بعضی موقع یه سری چیزایی رو نمیشنوی. مثلا من خودم تو گفتگوم با شیخ کاوه گفته بودم صلاح نمیبینن که بشنوی، فرش نگهبانت نمیذاره بشنوی. ولی بعضی موقع‌ها ضعف خود چاکراهای اون آدم، حالا یا چاکرای گلوشه یا چاکرای چشم سومش، این ضعف رو داره و ببینیم به چه شکله. از تجربه دیگه‌ای که داشتم این بود که یک نفری که اصلا نمیدونستم توی حرم امام حسین برای من دعا میکنه، حالا یا شاید هم نماز میخونه، اینو دقیقا نمیدونم چه کاری انجام میده، ولی خب دعا میکرده. بعد من بعضی موقع‌ها که درجه روحانیت و خلوص نیتم بالا میره توی بیداری یه برومفکنی حالت خلسه دارم، میدونم جسمم نشسته ولی روحم مثلا از جسمم خارج میشه. و اون طرف توی حرم امام حسین بوده و داشته که آره تو حالت خلسه که مثلا یه خیلی موقع پیش میاد یه چرتی که مثلا داری میزنی و احساس میکنی کاربرد رفته یه جای جدید. حالا بعضی ما میره حرم و بعضی ما میره یه لایه ماورای دیگه. مثلا برای من دعا میکرده دقیقا همزمان با اون از سمت خواب نیستی یا این تجربه رو خیلی احتمالاً دارن، خواب نیستید ولی بیدارید، ولی میدونید که کالبدتون پرواز کرده رفته و اینجا دیگه نیست. مشرق من یک راهروی کلم باز شد که من مطمئن بودم از سمت کربلا هست، بوی کربلا میومد. ببینید مثلا این پرچمایی هستن که سمت کربلا میاد، اگه چاکرا قلبت باز بشه اصلا اون بوی منمیشو احساس میکنی، یه بوی نسبتا تندی که تو رو به تلاطم میندازه. و متوجه شدم چند تا چشم داره منو نگاه میکنه و یک دریچه یک حدودی فکر کنم یه لخته خونی سمت من اومد که من یه سری توی چاکراها مشکل داشتم. اون لفته خون سمت من انگار اومد و وارد از چاکرای چشمم وارد شد. لخته خون کلا انگار تازه بود و کلا نبض میزد. انقدر تازه بود که وقتی وارد چاکراها شد و مشکلات توی بدن من چیز کرد، اصلا کلا اشک از چشمای من اومد و به کمترین از ثانیه مشکلات رو کلا حل کرد. این یه عنایتی بوده از سمت مولا بهت و خدا رو شکر، واقعا خدا رو شکر. انشالله که واقعا نظر لطف مولا شامل همه بشه و قدردان این لطفشون باشی. ایشون یه عنایتی بهتون کرده، حالا شما اون انرژی رو به شکل لخت خون دیدی برای اینکه متوجه بشی که مثلا از چه سمتی بوده، از سمت آقا امام حسین بوده و اون بوی کربلا هم که قبلش احساس کردیم اونم از همون بوده و اینو شما اینطور دیدیش، یعنی خواستن که اینطور ببینیش و خیلی هم عالی. انشالله که توفیقاتت روز افزون باشه و همیشه مورد توجه آقا باشی.
اصلا یه سری قسمت‌هایی بود که اصلا من فکرشو نمی‌کردم. یه خون داغی که نبض داره، یه خونی که هنوز زنده هستش و توی بدنم گردش کرد و کلا اون قسمتای چاقیایی که مشکل داشتم کلا باز کرد و من خودم خیلی مونده بودم که فکر می‌کردم همیشه که از سمت امامزاده چون با هم شهر ما نزدیک‌تره و مورد عنایت بیشتر قرار می‌گیره ولی هیچ‌وقت تا اون موقع از طرف امام حسین مثلا اونقدر ارتباط قوی نداشتم که بعد از اون یه سری جریانات برام پیش اومد که من خیلی یعنی پیش زمینه‌ای شد که من خیلی نزدیک‌تر بشم. از دیگه تجربیاتی که بهتون بگم این که از این تمام اساتید معنوی که وجود دارن خب هر چیزی که بگم با توجه به اون روحانیتی که وجود داره باعث بشه اون حس خوبه بهت داده بشه که انجام بدین. مثلا آقا رضا واسه یه ختوم 7 چاکرا یه سری ختوم گفته بود و من فکر می‌کنم بیشتر از یک ماه خورده‌ای اینا روی این ختوم کار می‌کردن و زمانی که این ختم رو برای هر چاکرا میگفتم توی نیمه بیداری متوجه می‌شدم که خاله سفیدی دور هر چاکرا میچرخه نفس میزنه و اون چاکرا به بالا میره. فکر می‌کنم ویدیو ذکرای هر چاکرا رو میگی یا سوره های مربوط به هر چاکرا. فکر می‌کنم پارسال پاییز موقع بود فکر کنم ویدیو رو گذاشته بودم یا زمستون یادم نیست. ولی خب من می‌خواستم بدونم خب چون هفت چاکرای من مرتب وایساده چون مشکلی نداشتم ولی خب خواهرم خیلی مشکل داشت و به طور آزمایشی روی خواهرم انجام دادم از طریق تلپاتی مثلا یه سری مثلا اجازه ورود ازش خواستم و بعد از اینکه توی ذهنم آمادش کردم بدنشو آماده کردم و شروع کردم به خط گفتم و ختم رو داشتم توی بدنش انجام میدادم و متوجه شدم که مثلا تو کدوم چاکرا کلا ضعف داره و این یه عنایتی به من داده شد که از طریق این به بعد بتونم مثلا بدون اینکه اذکار رو بگم بتونم که مثلا اون بدن فرد رو نگاه کنم و ببینم دقیقا تو کدوم قسمت انرژی اون کلا مسدود شده ولی خب میدونی من که توی عالم ماورا مثلا کسی از خودم نیست که از من مراقبت کنه و سعی میکنم که اینو زیاد ابراز نکنم اگه بخوام ابرازش کنم هنوز لحن بیانم طوری نیست که بتونم کمک کنم. 100% اصلا شما تو وضعیتی نیستید. ام، این کاری هم که کردی ببین خب درسته اجازه ها رو گرفتی اون انرژی ها برات باز شد. خب ولی اگر مثلا بدون اجازه این کار رو میکردی یا نمیشد یا کلا گناه بود و باعث آلودگی خودت میشد در نهایت. از تجربیات دیگه‌ای که کلا داشتم وقتی کلا آخر از هم نزدیک میشیم میدیوم‌های ابتدایی به یه دفعه به پیشرفته نزدیک میشن از پیشرفته به فوق پیشرفته نزدیک میشن. من از زمان بچگی کلا یه علاقه خیلی زیادی به قبرستون و ارواح داشتم. و بیشتر از همه مثلا زمانی که میرم توی قبرستون سعی میکنم مثلا یه مقدار آب با خودم بردارم مثلا اون سنگ‌هایی که مثلا کسی اون رو نشسته یا خیلی کسی اون رو سر نزده سعی میکنم برم روی اون قبرها و براشون فاتحه بفرستم. بهترین روح‌ها روح‌های طیبه‌ای هستن که شهدا هستن. کلا در جا وقتی که وارد قبر اون شهدا میشی و شروع میکنی به فاتحه فرستادن از زمانی قبلی که میخوای سلام بدی و ورود پیدا کنی اون اصلا در کل بهت سلام میدن و اجازه میدن یک انرژی معنوی مثل یک کالبدی که وارد دور اینا میچرخه و از وقتی که داری باشون صحبت میکنی حرف میزنی کلا هفت چهار و کلا حالت پاکسازی میکنن و اگه یکم چشم مثلا ببین پاکسازی نمی‌کنی تو چون انرژی داری با یه روح والایی صحبت میکنی انرژی دریافت میکنی اینجوری احساس میکنی داری پاکسازی میشه. و آره واقعا شهدا خیلی فوق العاده‌ان و من هر دفعه که حالا مثلا پیش میاد که سر مزارها بریم اول میرم شهدایی که اونجا هستن رو براشون فاتحه میخونم و قول قرآن دیگه میگه شهدا زندن دیگه از قول قرآن که حق‌تر نداریم که واقعا زندن و آزاد روحشون عزیزان. شهدا مثل مردم عادی نیستن که کالبد برزخیشون نتونه
از یک سری عوالم به راحتی عبور کنن. اینا راحت میتونن هر جایی میخوان باشن و ارتباط گرفتن باهاشون، حتی مثلا بخواید که دعا کنن براتون و در واقع چجوری میگن اینا، یه جور توسل هم هست دیگه، توسل به شهدا هم حتی داریم. ازشون بخواید که براتون دعا بکنن، ازشون بخواید که در واقع یه جور کمک های معنوی اگر دستشون میاد براتون انجام بدن، خیلی خوبه. و این حسی که دارید درسته که حس میکنید که مثلا یه انرژی در واقع دریافت میکنید. ببین پاکسازی گفتم نمیشه، در واقع داری انرژی دریافت کنی. من در واقع خودم یکی رو مثال بزنم که بشناسیدش، مثلا آقای عارف بزرگوار شیخ جعفر مجتهدی توی مشهد و توی داخل حرم، داخل یکی از قسمتی از کفشداری پشت حرم، نمیدونم حالا دقیق کجاست یادم رفته، چون آخرین بار 3-4 سال پیش رفته بودم و اونجا من چون خیلی ارتباط قلبی داشتم با این بزرگوار و خیلی دوستشون داشتم و وقتی که رفتم سر قبرشون شروع کردم به قرآن خوندن و فاتحه خوندن، اصلا نمیدونم یه انقلابی، انگار یه انقلاب انرژی تو درونم به وجود اومده بود، اصلا میچرخید بالا پایین، حتی یه حالت یکم سردرد خاصی هم گرفته بودم از شدت انرژی. و نه اینکه حالا سردرد آزاردهنده، سردرد عبور انرژی. حالا کسایی که کار کردن میدونن من چی میگم، یا آن احساس کنه سر در میگه ولی خب زودم خوب میشه و خیلی خاص بود، خیلی خاص بود. تازه ایشون یه عارف، در واقع یه عارف خیلی بزرگوار و بلند مرتبه بود. ببین اونایی هم که مقام شهدای والایی هستن، شهدایی که واقعا در راه خدا و با علم و یقین و ایمان رفتن شهید شدن، اونا مقامشون اصلا نمیدونم، واقعا نمیتونم بگم واسه مقامشون از اونا پایینتره یا بالاتره، واقعا نمیدونم، چون ایشون هم خیلی والا و خاص بودن، یا عارف خیلی بزرگواری بودن. شاید میتونیم بگیم مثلا شهید زنده بودن، درست، حالا شاید مثلا شهید نشدن، ولی خیلی مقامشون خاص بود. نمیتونم بگم این بالاتر یا پایینتر، چون ایشون خیلی خاصه، ولی کلا شهدا کلا بالاتر هستن از عموم مردم عادی. و آره خیلی خاصه، یعنی کسایی که شهیدی دارن که در واقع توی نزدیک در اون جایی که حالا قبرستونایی که میرن شهیدی هست، حتما برن سر قبر شهدا و فاتحه یا هر کاری که دستشون برمیاد حتما انجام بدن. خیلی خوب. بیناتر باشه میتونی ببینی که مثلا خیلی از موجودات تاریکی مثلا شاید تیر و تار بشن ولی میان اونجا سلام میکنن، سجده میکنن، براشون نماز میخونن و میرن. و من این بارها شده که مثلا کنار قبر شهدا بودم و میدیدم که تعدادشون خیلی بالا هستش. یکی هم این که توی زیارتگاه بودم، فکر کنم اولین زیارتگاهی که رفتم. بعد اینا رو اگر میبینی خیلی بهشون توجه نکن. میدونی چی میگم؟ آره توی قبرستون اینا پیش میاد که مثلا میبینی یه عده اومدن، حالا میفهمی دیگه این آدم نیستن و یه خیلی بهشون زوم توجه به اونا راحت باشن به هر حال. و اینکه حالا ممکنه یه سری اتصالاتی بعدم به وجود بیاری که یا یه فکر دیگه پیش خودشون بکنن. میدونی چی میگم؟ بودم حسادی قبرستون بود و مداوم به این زیارتگاه میرفتم و زمانی که بعد از قبر شهدا مثلا میخواستم بدونم که توی زیارتگاه آیا این امکان داره که بغیر از انسان ها کسایی دیگه هم باشن که اونجا وجود داشته باشن و متوجه شدم از 4 طرف مثلا ورود میکنن، از بهشون سلام میدن و از حالا نمیدونم شاید به خاطر انرژی که میخوان از ایشون بگیره، انرژی که تبادل شه، یا اونا هم به هر توی زندگی خودشون یه سری مشکلات داشتن و کلا خیلی حرکاتشون شبیه انسان هست که سلام آره میدن مثلا تا حالت رکوع سلام میکنن، کمرشون کلا خم میکنن و سجده میکنن و چند دقیقه اونجا میشین. شما مثلا فکر کردید مثلا حرم امام رضا فقط انسان ها هستن، که مثلا حرم امام حسین فقط فکر کردید ما انسان ها هستیم؟ اینطور نیست. و حالا اونایی که لول بالا هستن، انسان‌های ببخشید موجودات ماورایی که بین انسان ها هستن، اونا رو متوجه میشن.
می‌بینن. حتی شده مثلًا خانومی با بچه‌های کوچیکش اومده باشه به حالت ماورایی و اونجا نشسته باشه طلب مغفرت کن و اون بچه‌ش مثلًا اومده باشه سمت من با من بازی کنه و بعدش رو کلا برم. بیشترین چیزای موجودی که کنار زیارتگاه دیدم، مادرانی که با چند تا بچه بودن و یه سری جنسیت‌هایی که آقا بودن و موجودات ماورایی بودن و تا حالا هنوز برام اتفاق نیفتاده که موجودات خیلی مثلًا به حالت پری یا فرشته اینا ببینم. بیشتر موجودات ماورایی که تا حالا مثلًا امکان دیدنشون رو داشتم، شرایطش اونجا پیش بیاد مثلًا بتونم ببینم و خیلی برام جالب بود که همه حرکاتشون حتی سجده‌هاشون شبیه ما هسته و فکر نمی‌کردم مثلًا بتونم که این برام قابل هضم باشه و چند سری دیگه‌ای رفتم تا متوجه شدم که واقعا چیزایی که می‌بینم درسته و تصدیق بر این میکنه که غیر از ما کسی دیگه هم هستن که بهشون مثلًا احترام بذاره. از دیگه تجربه‌های دیگه‌ای که داشتن زمانه قمردرعقرب توی زمانایی که قمردرعقرب روزش خیلی طولانی میشه و موجودات ماورایی و منفی که خیلی زیاد هستن مثلا پیداشون میشه یا اونایی که مثلا شاخ دارن از اونایی که مثلا پایین‌تر هستن خیلی قوی‌تر هستن و ما ببین تو زمان قمر در عقرب اینا یه سری موجودات تاریکی میان انرژی میگیرن، یعنی میان مثلا از انرژی ماه خب استفاده میکنن و چون تعدادشون زیاد میشه، یکی از دلایلی که میگم مثلا قمر در عقربه به خاطر چیه؟ به خاطر اینکه چون تعدادشون زیاد میشه سطح انرژی کلی زمین هم یه مقدار به هم میریزه، چون اینا میخوان از اون انرژی استفاده کنن که تایم محدودیه و اینا به خاطر این میگم اون زمان حالا بهتره که کار خاص مهمی رو انجام ندید، متوجهید؟ و حالا یه سری موارد خاص رو نداشته باشید که از اون انرژی منفی در امان باشید، که هرچند اون رو هم میشه با یه سری ادعیه اون پاکسازی اون حصارها رو ایجاد کرد که حالا مفصل در موردش بعداً صحبت کنیم. وقتی که مدیوم هستیم خیلی مورد آزار و اذیت قرار می‌گیریم، مخصوصا که تو اون خونه مثلا سیگاری یا مواد دیگه‌ای مثلا استفاده بشه از طریق اون جذب میشن و دود جذبشون میکنه، نه حالا سیگار میخواد باشه هر چیز دیگه باشه فرق نمیکنه. نمی‌دونم چجوری سلیم‌ها رو پیدا میکنن و مثلا زمانی که مثلا من یه ویدیو دارم در مورد عود، خب گفته بودن دیگه مثلا عود زیاد دود کردن خطرناکه و چرا؟ چون اون دود اون یه حالت یه جنس انرژی داره که اینا میتونن ازش استفاده کنن به خاطر این جذبش بشن. که مثلا این دوران پیش میاد یا معمولا وقتی حمله میکنه حملش جوریه که به چاکراهای ما برخورد میکنه بعد حالمون و بیشتر من توی چاکرای قلب و ناحیه چاکرای ریشه خیلی ضعیف هستم